دیابت یا مرض قند به معنای بالا رفتن قند خون بیش از مقدار طبیعی هست. در حالت طبیعی بدن هورمونی به نام انسولین تولید میکنه که کنترل قند خون رو در حالت عادی و پس از غذا خوردن انجام میده. در افراد دیابتی تولید یا استفاده از انسولین دچار مشکل شد. بدون وجود انسولین بدن نمیتونه به خوبی از قند استفاده کنه و در نتیجه قند خون بالا میره. تنظیم قند خون در افراد غیر دیابتی اتوماتیکه و ربطی به غذایی که میخورن نداره. ولی بیماران دیابتی باید دقت بیشتری در نوع و مقدار غذایی که میخورن داشته باشن. نکته‌ای که خیلی مهمه اینه که نیازهای غذایی یک فرد دیابتیک با یک فرد غیر دیابتیک هیچ فرقی نمیکنه. به همین دلیل تقسیم کردن غذاها به خوب و بد بر اساس ذهنیت غلطه و کاملا اشتباهه. اینطور نیست که برنج و تخم مرغ و شیر و میوه رو بد تلقی کنیم و مرغ و ماهی و حبوبات رو خوب. در فرد دیابتیک 50% انرژی فرد باید از مواد نشاسته‌ای تامین بشه و دلیل نداره که نون یا برنج یا ماکارونی حذف بشه. حذف میوه ها هم اشتباهه. مهم اینه که چطور برنامه غذایی اون فرد رو بچینیم که بر اساس وزن، فعالیت و سطح قند فرد این چیدمان و مقدار مواد غذایی فرق میکنه. در تغذیه بیماران دیابتی 3 اصل مهم وجود داره. اولا اینکه حتما 5 یا 6 وعده غذایی رو در شبانروز حتما داشته باشن و اینطور نباشه که مثلا صبحانه حذف بشه. برای بعضی بیماران و حسب وضعیتشون حتی لازمه وعده غذای آخر شب هم بخورن. اصل دوم این که رفتار غذاییشون منظم باشه. یعنی اینطور نباشه یه وعده خیلی کم بخورن، یه وعده خیلی زیاد بخورن، یا چند روز مثلا در مسافرت خیلی غذا بخورن و بعدا خیلی کم بخورن. اصل سوم کنترل وزن این افرادی که به کنترل قند اینها کمک زیادی میکنه. یه رژیم غذایی سالم میتونه عوارض دیابت رو به میزان چشمگیری کاهش بده. البته برای همه بیماران دیابتی نمیشه یک رژیم غذایی رو پیشنهاد کرد، ولی داشتن برنامه غذایی مناسب شما راهنمایی میکنه که چه غذایی رو به چه مقداری بخورید. اکثر افراد دیابتی میتونن از غذای مشابه سایر اعضای خانواده خودشون استفاده کنن، اما فقط نیاز به کمی برنامه‌ریزی دارن. مقدار کالری یک رژیم غذایی سالم به میزان 40 تا 60% از کربوهیدرات‌ها یا قندها، 20% از مواد پروتئینی، کمتر از 30% از چربی‌ها و کمتر از 10% از چربی اشباع شده تامین میشه. اگه بتونید مقدار غذایی رو که میخورید کنترل کنید، میتونید غذاهای متنوعی میل کنید و قند خونتون رو در سطح طبیعی نگه دارید. ممکنه شنیده باشید که مبتلایان به دیابت نباید مواد نشاسته‌ای بخورن، ولی به خاطر داشته باشید که این توصیه دیگران رو هرگز نباید اجرا کنید. خوردن مواد نشاسته‌ای برای سلامت هر فردی لازم و ضروریه. مواد نشاسته‌ای شامل انواع نان، غلات، حبوبات، انواع خمیرها یا سبزیجات نشاسته‌ای. در وعده غذایی باید از مواد نشاسته‌ای استفاده کرد. مصرف مواد نشاسته‌ای سبب کسب انرژی، ویتامین‌ها، مواد معدنی و فیبر میشه. غلات کامل مفیدتر بقیه غلاته چون باعث رسوندن بیشتر مواد معدنی، ویتامین و فیبر به بدن میشه. فیبر موجود در غذای گیاهی که جزئی غیر قابل جذبه به کارکرد درست روده ها کمک میکنه. بهترین راه برای خرید، پخت و خوردن مواد نشاسته‌ای چیه؟ سعی کنید نونهای حاوی غلات کامل مثل نون سنگک و نون جو تهیه کنید. سعی کنید مواد نشاسته‌ای پرچربی و سرخ شده مثل چیپس ذرت، چیپس سیب زمینی، شیرینی، بیسکویت و نظاره اون رو کمتر مصرف کنید. ماست و شیر کم چربی یا بدون چربی تهیه کنید. به جای سس مایونز از خردل با آب لیمو استفاده کنید. در انتخاب مواد غذایی انواع بدون چربی یا کم چربیشو مصرف کنید. به جای کره، روغن‌های حیوانی یا مارگارین از روغن مایع مثل ذرت یا آفتابگردان استفاده کنید. سعی کنید تا حد امکان شیرینی، شکلات، ژله، آب نبات و کلیه مواد غذایی که از قندهای ساده تشکیل شدن استفاده نکنید. مصرف سبزی‌ها برای تمامی افراد مفید هست. سعی کنید هر روز سبزی‌های خام و پخته استفاده کنید. مصرف سبزی‌ها باعث رساندن ویتامین‌ها، مواد معدنی و فیبر بدن شما میشه. البته انرژی تولید شده از مصرف سبزی‌ها خیلی کمه. سعی کنید از سبزی‌های خام یا پخته بدون چربی یا کم چربی مصرف کنید. میتونید سبزی‌ها رو بدون چربی هم بپزید. سعی کنید از سس سالاد بدون چربی یا کم چربی برای سالاد سبزی‌ها استفاده کنید. از پیاز و سیر در غذا حتما استفاده کنید. به جای سس از آبقوره یا آب لیمو در سالاد استفاده کنید.
در حین پخت به سبزی ها یک قطعه گوشت قرمز یا مرغ اضافه کنید. بهتر سبزی ها رو سریعا بپزید و سعی کنید اونها رو در آب جوش بجوشونید. اگه سبزی رو به صورت سرخ کرده مصرف میکنید، باید از روغن‌های مایع نظیر روغن زیتون، ذرت و یا آفتابگردان زیاد استفاده کنید. سعی کنید به سبزی‌های پخته شده کره یا مارگارین اضافه نکنید. اگر نیاز مصرف سس برای سالاد دارین، از ماست کم چربی و یا آب لیمو هم میتونید جهت تهیه سس استفاده کنید. از دسرهای آماده که چربی و قند بالایی دارن استفاده نکنید. مصرف میوه برای همه افراد لازم و ضروریه. با مصرف میوه میتونیم انرژی، ویتامین ها مثل ویتامین های آ و C، مواد معدنی و فیبر رو به بدن برسونیم. حالا چه نکاتی رو هنگام مصرف میوه باید رعایت کنیم؟ سعی کنید میوه ها رو به صورت خام مصرف کنید. میوه های خشک شده در واقع شکل تقلیز شده هستند که مقادیر زیادی قند دارن. بنابراین باید به میزان اندکی مصرف بشه. انگور دارای قند زیادیه که اگه اون رو به مقدار زیاد مصرف کنید، روی کنترل قند شما اثر میذاره. در هنگام خرید سعی کنید میوه‌های کوچکتر انتخاب کنید. خوردن میوه‌ها به صورت کامل بهتر از مصرف آب میوه است. سعی کنید در صورت مصرف آب میوه از آب میوه 100% طبیعی بدون شکر اضافه شده استفاده کنید. اگر علاقه زیادی مصرف آب میوه دارید، اون رو با افزودن آب رقیق کنید و یا آب رو به میوه له شده اضافه کنید و به خاطر داشته باشید که نباید به اون شکر اضافه کنید. همینطور به منظور پیشگیری از یبوست و دیگر عوارض گوارشی سعی کنید تا حد امکان میوه ها رو با پوست مصرف کنید. ماست و شیر بدون چربی و یا کم چربی برای سلامت همه افراد ضروریه. مصرف شیر و ماست سبب تولید انرژی و دریافت کلسیم، ویتامین آ، پروتئین و سایر ویتامین ها و مواد معدنی میشه. هر روز شیر بدون چربی و کم چربی بنوشید و ماست کم چربی و بدون چربی مصرف کنید. غذای پروتئینی شامل گوشت قرمز، مرغ، بوقلمون، ماهی، تخم مرغ و پنیر. هر روز مقدار کمی از این مواد رو در برنامه روزانه‌تون بذارید. مصرف روزانه پروتئین ها به ترمیم و ساخت بافت‌های بدن و عضلات کمک میکنه و سبب تامین ویتامین های B6، B12 و مواد معدنی مثل آهن میشه. بهترین راه برای خرید، پخت و مصرف غذای پروتئینی چیه؟ سعی کنید کم چربی ترین گوشت رو بخرید. پوست مرغ چربی زیادی داره. قبل از پخت پوستش رو کاملا جدا کنید. سعی کنید که گوشت رو بدون چربیش طبخ کنید. به جای سرخ کردن تخم مرغ اون آبپز بکنید و میل کنید. برای طعم بخشیدن بیشتر به این مواد از آبقوره، آب لیمو، سس گوجه فرنگی استفاده کنید. فرآوردهای گوشتی مثل سوسیس، کالباس و همبرگر اینا داره چربی زیادی هستن، بنابراین مصرف اونها رو به حداقل برسونید. سعی کنید ماهی بیشتری مصرف کنید و به جای سرخ کردن ماهی اون رو به صورت آبپز، بخارپز و یا کبابی مصرف کنید. مصرف روغن و چربی ها رو به حداقل برسونید. بعضی از چربی ها و روغن ها دارای چربی اشباع و کلسترول هستند که برای سلامتی اصلا خوب نیستن. مصرف این غذاها انرژی فراوانی در بدن شما تولید میکنند ولی مواد مغذی کمی به بدنتون میرسونند. غذای پرچربی مثل کره، مارگارین، سس سالاد، روغن ها، مایونز خامه، پنیر خامه ای، سرشیر، چیپس شامل این مواد. از مواد غذایی که حاوی قند بالا هستن مثل نوشابه، شربت، مربا، شکر، عسل، آب نبات، شکلات، اینا رو به مقدار کم مصرف کنید یا اگه میتونید اصلا مصرف نکنید. این مواد سبب تولید انرژی زیادی در فرد میشن اما هیچ ماده مغذی به بدن نمیرسون. بعضی از مواد قندی مثل کیک، دسرها و انواع شیرینی‌ها حاوی مقدار زیادی چربی هم هست. مصرف کم این مواد هم به کاهش وزنتون کمک میکنه و هم قند خونتون کنترل میکنه. اگه به هر حال علاقه به خوردن کیک و شیرینی دارین، اشکالی نداره در حد یک تکه 3 سانتی کیک بخورین، ولی در عوض از یک غذای دیگه‌تون که مواد قندی داره کمتر بخورین. سعی کنید روزانه از تمام گروه‌های مواد غذایی استفاده کنید و تلاش کنید که غذاهای متنوعی مصرف کنید تا مواد معدنی و ویتامین ها به مقدار کافی بدنتون برسه. به اندازه کافی مواد نشاسته‌ای، سبزی ها و ماست و شیر مصرف کنید. روزانه از مواد پروتئینی هم استفاده کنید. در هر وعده غذایی سعی کنید که حداقل از هر 3 گروه غذایی مختلف استفاده کنید.
به عنوان مثال ساندویچ تخم مرغ که در اون گوجه فرنگی، کاهو و جعفری استفاده شده باشه. مواد غذایی که روزانه مصرف کنید به 3 وعده اصلی و 3 میان وعده تقسیم کنید. غذا خوردن منظم در تنظیم میزان قند خون اثر زیادی داره، به خصوص اگر قرص یا انسولین مصرف میکنید. گنجوندن سبزی ها و میوه ها به مقدار کافی در غذای روزانه‌تون رو فراموش نکنید. به هنگام طبخ غذا از نمک کمتری استفاده کنید و سعی کنید که پس از پخت دیگه نمک به غذا اضافه نکنید. از گیاهان معطر و ادویه‌های فاقد نمک برای طعم دادن به غذا استفاده کنید. از غذای کنسرو شده که در طی فرآیندهای صنایع غذایی نمک بهشون اضافه میکنن کمتر استفاده کنید. مصرف هفتگی تخم مرغ رو محدود کنید. حتی اکثر هفته‌ای 2 بار برای شما کافیه. به هنگام مصرف روغن هیچ وقت روغن رو در ظرف سرازیر نکن. روزانه 6 تا 8 لیوان مایعات بدون شیرینی بخورید. سعی کنید وزن مطلوب خودتون رو حفظ کنید. برای هر کدوم از گروه‌های غذایی که اشاره کردم واحد غذایی وجود داره که من بهشون اشاره نکردم. اینا کاربردش بیشتر برای متخصصین تغذیه است که به هر فرد دیابتی که شرایط خاصی داره رژیم‌های 1 یا 2 یا 3 واحدی اون گروه غذایی رو پیشنهاد میدن. مثلا 1 واحد شیر و جانشین‌های شیر به این ترتیب تعریف میشه که 1 لیوان شیر کم چربی و بدون چربی یا 3/4 لیوان ماست کم چرب یا بدون چربی. بعد به حسب شرایط بیمار میگن شما باید 1 واحد شیر بخوری یا بیشتر. مثلا خانم‌های بارداری که دیابت دارن یا بچه شیر میدن توصیه شده روزانه 4 یا 5 واحد شیر و ماست مصرف کن. مواردی که اشاره کردم توضیحات کلی در مورد اصول تغذیه افراد دیابتی بود. ولی برای اینکه رژیم تغذیه دقیق شما مشخص بشه بهتره که به کارشناس تغذیه به طور حضوری مراجعه کنید تا ایشون بر حسب وضعیت شما مناسب ترین رژیم غذایی رو بهتون پیشنهاد بده.